سلام و درود دوستان، من آیین نیک خان هستم از چنل نیک وایپرز. در این چنل قرار شما رو با حیات وحش ایران بیشتر آشنا کنیم، مخصوصا خزندگان و جانوران زهراگین. امروز در استان تهران در یکی از پارک های مرکز استان تهران هستیم و قرار شما رو با یکی از موجودات سمی شهر و اطراف شهرها آشنا کنیم و توضیحاتی علمی و کاربردی در مورد تفاوت سم و زهر رو به شما بدیم. با ما تا ادامه این ویدیو همراه باشید. خب دوستان عزیز، الان ما در یکی از پارک های مرکز شهر استان تهران هستیم و ساعت تقریبا 2 شب به علت حجم ترافیک و همینطور سر صداهای محیط اطراف مجبور شدیم یه تایمی انتخاب کنیم که صدای محیط اطراف کمتر باشه و شما را قراره با یکی از موجودات متداولی که در پارک ها، فضاهای سبز، باغ ها، در کنار منازل و حتی در بیابان ها، مناطق کویری هم به وفور دیده میشه. گونه‌ای که قراره بهتون معرفی کنم وزغ تشنه هستش. وزغ‌های تشنه گونه دوزیستان سمی هستند که غدد سم دارن در کنار سر و پشت چشمشون. اینا غده های سمی وزغ تشنه هست. به این دلیل بهش میگن وزغ تشنه، چون در کنار آبگیرها و مناطق مرطوب دیده میشه، مثل این محیطی که الان داخل یک پارک ما مشاهده کردیم، دارید نگاه میکنید. خاکش خیس نمداره به علت آبیاری که در این پارک انجام میشه. خاک دائما خیس نمداره و محیط بسیار عالی برای تکثیر وزغ‌ها هستش. یکی از تفاوت‌های اصلی که بین وزغ‌ها و قورباغه‌ها هستش اینه که وزغ‌ها نیاز شدید و وابستگی به آب ندارن، اما به رطوبت نیاز دارن. به خاطر همینم وقتی میخوان پنهان بشن و در طول روز که هوا گرمه به زیر زمین و جاهای مرطوب میرن، کنار ریشه درخت‌ها و حفره‌هایی که داخل زمین هست، چون خاک نم داره، رطوبت داره و داخل اونجا مخفی میشن و در طول شب بیرون میان، شبگرد هستن، به خاطر اینکه هوا خنک‌تره و رطوبت محیط هم بیشتره، به خاطر اینکه پوستشون مرطوب و نمدار بمونه و منافذ روی پوستشون خشک نشه. دلیل دیگه ای که به رطوبت نیاز دارن و آب، در فصل جفتگیری و تولید مثل تخم‌ریزیشون اینا داخل آب تخم‌ریزی میکنن. مثل قورباغه‌ها فرآیند دگردیسی دارن و مراحل اولیه نوزادشون حالت بچه‌های ماهی میمونه، دم دارن و به مرور زمان دست و پا در میارن و تبدیل به یک وزغ کامل و بالغ میشن و اون دگردیسی انجام میشه. وزغ‌ها زودتر از قورباغه‌ها دگردیسی انجام میدن و خیلی سریعتر اون فرآیندشون کامل و تکمیل میشه. فرق دیگه که وزغ‌ها با قورباغه‌ها دارن اینه که شناگرای خوبی نیستن، چرا که در بین انگشتای پاشون مثل قورباغه‌ها اون پرده شنا رو ندارن. قورباغه‌ها را اگر توجه کرده باشید یک پرده‌ای بین انگشتان دست و پاشون هست که کمک بسیار خوبی میکنه در شنا کردنشون، اما وزغ‌ها اون پرده رو ندارن و برای همین هست که وابستگی شدید به آب ندارن. قورباغه‌ها باید دائم در کنار آب باشن، رودها، نهرها، چشمه‌ها، دریاچه‌ها و داخل آب میرن، شنا میکنن، زندگیشون وابسته به آبه. اما وزغ‌ها این چنین نیستن. ولی این یه دونه رفت ولی چیزی که قابل توجهه، جفتشون از حشرات و بندپایان مختلف تغذیه میکنن و نقش بسیار خوبی در کنترل جمعیت اونها دارن. کمی که جلوتر بریم در لابلای علف‌ها میخوام بهتون نشون بدم که چقدر جمعیت زیادی از این وزغ‌ها وجود داره. همینجا که داریم راه میریم الان کلی وزغ هستش. ببینید الان یکی دیگه هم اینجاست. این مایعی که میبینید ازش خارج شد آب یا رطوبت بدنش نبود، ادرار وزغ تشنه هستش که برای پوست بسیار مضر، باعث التهاب و همینطور ممکنه سوزش و خارش بشه. اگر خدای نکرده به دهن و یا چشمتون برخورد کنه دستتون، ممکنه باعث بروز مشکلات مسمومیت بشه. ادرارشون به شدت آلوده است و خودشون هم که سمی هستن. کمتر موجوداتی هستش که میتونه از این وزغ‌ها تغذیه کنه. برای مثال مارهای کبرا
در بعضی از نقاط ایران و نقاط دنیا از وزغ‌ها تغذیه میکنن و زهرشون بسیار قدرتمندتر میشه و قویتر و خطر بیشتری داره برای انسانها. خطر بیشتری شما رو تهدید میکنه اگر مورد گزش مار قرار بگیرید که از وزغ‌ها تغذیه میکنه. چرا؟ چون خود وزغ‌ها سمی هستن و وقتی مار زهرآگینی از اینها تغذیه میکنه زهرش قوی‌تر میشه به علت سمی که بدن اینا داره و کمتر موجودی هستش که بتونه اینا رو هضم کنه، یا از پا در میاد و تلف میشه یا مجبور اینا رو پس بزنه و بالا بیاره. به خصوص پرندگان، شما کمتر پرنده مشاهده میکنید که بتونه از اینا تغذیه کنه چون باعث تلف شدنش میشه. خود حیوانات میدونن که نباید از چه حیواناتی تغذیه کنن و باید از چه حیواناتی دوری کنن. یکی از مشخصهای دیگه که حیوانات متوجهش میشن در وزغ‌های تشنه همین خط و خال‌هایی هستش که در نمونه‌های نر پررنگ‌تر و بهتر دیده میشه. این خط و خال‌ها نشانه تهدید برای موجودات دیگه است و یک نوع هشدار که به موجودات دیگه میفهمونه که اینا خطرناکن و باید ازشون فاصله گرفت. جثه‌های درشتی پیدا میکنن، تقریبا تا اندازه کف دستش هم مشاهده شده و یه چیزی که قابل توجه اینا در نقاط بیابانی هم یافت میشن، جایی که یک آبگیری باشه، یک مکان مرطوبی باشه. ما در نقاط بیابانی هم اینا رو مشاهده کردیم که شبها به بیرون میان و به شکار و زندگی خودشون میپردازن. الان در این محیطی که قرار داریم کلی از این وزغ‌های تشنه هستش که بیشترشون تازه متولد شدن و فرآیند دگردیسیشون کامل شده و سایزهای ریز و کوچیکی دارن. من باید خیلی آروم قدم بردارم چون لای این علف‌ها پر از وزغ‌های تشنه هستش. یه جورایی مثل گونه مهاجم میمونن این وزغ‌ها. الان باز اینجا یکی دیگه هستش که جثه کوچیکی داره. این تازه فرآیند دگردیسیش انجام شده و یک نمونه نابالغ و بسیار ریزه. تخم قورباغه‌ها با تخم وزغ‌ها هم متفاوته. قورباغه‌ها در یک حبابک ژله‌ای تخمشون به صورت توپی هستش، اما وزغ‌ها به صورت نواری اون تخمای ریز و مشکی که داخل آب و نهرها قرار میدن و همونطور که بهتون گفتم فرآیند حج شدن، بزرگ شدن و دگردیسیشون خیلی سریعتر از قورباغه هاست. زمانی که داخل آب هستن نوزادای چه وزغ‌ها چه قورباغه ها، زمانی که داخل آب هستن نوزاد چه وزغ‌ها چه قورباغه ها، در اونجا هم نقش بسیار خوبی در کنترل جمعیت حشرات دارن. برای مثال پشه هایی که داخل آب تخم‌ریزی میکنن و لاروشون حچ میشه، اونها از لارو اون پشه ها تغذیه میکنن و جمعیت پشه ها کاهش پیدا میکنه و در کنترل جمعیتش نقش بسیار خوبی دارن. دوستان، وزغ تشنه یک صدایی هم از خودش ایجاد میکنه. وقتی که مورد تهدید یا ترس قرار میگیره صدای مانند جیغ از خودش در میاره. الان نمونه‌هایی که من گرفتم این صدا رو خودشون در نیاوردن. مثل قورباغه‌ها قورقور نمیکنن به هیچ عنوان. صدای خیلی ضعیفی دارن. فقط در زمان جفتگیری و در فصل جفتگیری نرها صدای مانند قورقور از خودشون ایجاد میکنن برای جلب توجه ماده ها. اما وقتی مورد تهدید قرار میگیرن یا میترسن، وقتی یا کسی اینجوری میگیرتشون دچار استرس میشن، صدای حالت جیغ از خودشون تولید میکنن، مثل صدایی که گیکوهای خانگی وقتی میگیرهشون از خودشون تولید میکنن. دلیلی هم که من دستکش پوشیدم یکی از اون دلیلی که گفتم همون ادراری هستش که اینا میکنن که برای پوست بسیار مضره، باعث کهیر زدن، تاول زدن اگر حساسیت داشته باشید یا بیرون ریختن پوست، خارش و اینجور موارد میشه. دو، غدد سمی که اینا دارن، اگر سمشون خدای نکرده جراحت پیدا کنه روی پوستشون، سمشون خارج بشه و به دست زخم بخوره، باعث مسمومیت و بروز مشکلات ناگواری میشه. ما این نمونه رو رها کردیم و تو این پارک خیلی از این وزغ‌ها هستش و به شدت تکثیر شدن چون شکارچی نداشتن و مثل یک گونه مهاجم تمام این پارک رو فرا گرفتن. الان خب چون ما در طول شب اومدیم و اینا هم شبگرد هستن خیلی در ویدیو معلوم نیستش، ولی قدم که برمیداری کلی از این وزغ‌ها پراکنده میشن به محیط اطراف. ما به پیمایشمون ادامه میدیم، به گشتنمون داخل فضای سبز و اگر یک نمونه بزرگش رو دیدیم سعی میکنیم به شما نشون بدیم تا شما متوجه سایز حقیقی این وزغ‌ها بشید.
خب دوستان، در ادامه گشت و گذارمون تو پارک یک نمونه ماده بالغ و بزرگش رو تقریبا پیدا کردیم که بهشون به محض اینکه لمسشون میکنی و بهشون دست میزنی ادرار میکنن، چون این قابلیت دفاعیشونه. خب گاز که نمیگیرن و یا زهر ندارن، نیش ندارن، فقط سمیان، قابل خوردن نیستن و تنها راه دفاعیشون رو ادرار کردن است که مهاجم بعدش بیاد و دستشون حالت نیوترو بگیره و رهاشون کنه. نمونه های ماده وزغ تشنه خط و خال ندارن، رنگ خاکی رنگ و کرم رنگی دارن. اون خال های سبز روی بدنشون محو شده و یا خیلی کم رنگه، اما قده های سمیشو مشاهده میکنید که چقدر بزرگه و میتونه واقعا کشنده باشه. چشم وزغ ها رو مشاهده کنید دوستان، چقدر زیبا هستش. دوستان، قورباغه ها و برخی دوزیستان و وزغ ها مردمک چشم افقی دارن، همونطور که مشاهده میکنید. اما برخی مارها و خزندگانی همچون مارمولک ها مردمک چشم عمودی دارن. این یکی از تفاوت‌های دوزیستان و خزندگان هستش. چشم اینها به این شکله، چشم اونها خطیه اما به شکل عمودی. اینا افقی هن، اونا عمودی. سوراخ‌های بینی دوزیستان در جلوی پوزشون در کنار هم قرار داره، اما در مارها و مارمولک ها بسته به گونهشون در طرفین پوزه قرار داره. این شی خارجی هم که مشاهده میکنید پرده گوش این دوزیستان و وزغ‌ها هستش. ببینید یک پرده کاملا ماته که روی حفره گوش رو گرفته تا مانع از ورود گرد و خاک و آلودگی به داخل گوش بشه. این پرده خارجی گوش دوزیستان هستش، به خاطر اینکه این موجودات به داخل آب میرن و از همه مهمتر برای مخفی شدن و پنهان شدن به داخل، یعنی زیر زمین میرن، یک پرده گوش محافظتی بیرون حفره گوششون قرار داره که مانع از ورود آلودگی به داخل حفره گوششون بشه. همونطور که بهتون گفتم وقتی میترسن یه صدای جیغ‌طور هم از خودشون در میارن. داخل ویدیو اون صدا رو در آورد. من خیلی سعی میکنم اذیتش نکنم، ولی بیشتر موقع‌ها اون صدا رو از خودشون در میارن. وزغ‌ها و قورباغه‌ها به خاطر اینکه بخوان از دست شکارچی رهایی پیدا کنن و مانع از خورده شدنشون بشه، مخصوصا توسط مارهای کوچک که میخوان ازشون تغذیه کنن، یکی از روش‌های دفاعی دیگه‌شون همین باد کردنه. پهلوهاشون همونطور که مشاهده میکنید ببینید حالت بادکنک باد میکنه، نفسشون رو حبس میکنن و این شکمشون پهن میشه. ببینید خودشو پهن میکنه، پهلوهاش باد میکنه تا وقتی شکارچی میخواد از سر اونو ببلعه مانع از بلیدنش بشه به خاطر این باد کردن و نتونه اونو قورتش بده و مجبور بشه پسش بزنه. یکی از روش‌های دفاعیه که برخی از ماهی‌ها مثل ماهی‌های بادکنکی هم اون رو دارن. واقعا موجودات جالب و خارق‌العاده‌ای هستن. تنها وجه مفیدی که این وزغ‌ها دارن داخل این پارک اینه که شما حشره‌ای نمی‌بینید، مخصوصا از افرادی که از سوسری‌ها مثل سوسکای معمولی و سوسک حمام ترس و وحشت دارن. با وجود این تعداد از وزغ داخل پارک دیگه فکر نکنم یه دونه از اون سوسکا یا پشه‌ها بخواد دووم بیاره. ما این گونه جذاب هم رهاش می‌کنیم. خب دوستان، خیلی ممنونم که تا انتهای این ویدیو با ما همراه بودید و تونستیم کمی از دانش کم خودمون رو به شما منتقل کنیم و هدف ما ایجاد آگاهی و آشنایی شما با حیات وحش خاص ایران، به خصوص خزندگان و جانوران زهرگینه. ممنونم که با حمایتاتون و لایک کردن ویدیوها، کامنت گذاشتن، فعال کردن زنگوله و سابسکرایب کردن کانال باعث میشید که ما بتونیم فعالیت قوی‌تر، مستمرتر و بهتری داشته باشیم. تا ویدیوهای دیگر، بدرود.